این جنگ ایران عراق یک فتنه ای بود. این جنگ ایران عراق یک جنگ بی‌فایده لا حاصلی بود و یک کار اشتباهی بود. آقای خمینی هم آخر خودش اعتراف کرد، گفت من جام زهر میخورم. آقای خمینی آخر خودش اعتراف کرد، بله گفت من این جام زهر صلح کرد، گفت دیگه یعنی جام زهر دیگه، یعنی تمام کارم اشتباه بود، این همه 7 سال 8 سال مقاومت کردیم و جنگ کردیم. بله برادر عزیز من، اگر دولت ایران از اول بعد از انقلاب روابط خود را با همگی خوب میکرد، روابط خود را حسنه نگاه می‌داشت، با کسی مثلا نمیگفت، تهدید نمی‌کرد، فحش نمیداد، مرگ بر فلانی مرگ بر فلانی نمیگفت. بله همین ملک عبدالله آلا، اون زمان برادرش ملک فهد و ملک خالد مثلا اینا پادشاه عربستان بودن، اون زمان اینا را مثلا میگفت جاسوس غرب، حالا اینا بله دست نشانده غرب هستن، با غرب خوب است. اما الان یک روز احمدی نژاد میره اونجا کاسلیسی میکنه، یک روز هاشمی رفسنجانی بلند میشه، یک روز فلانی بلند میشه میره. خب همین سیاستی که حالا بعد 30 سال اینا فهمیدن که روابط خود را باید خوب بکنن، اون زمان اگر انجام میدادن بله شاید این کارها نمیشد، بله و این خونریزی ها نمیشد و اصلا جنگ ایران عراق پیش نمی آمد. خب اما کسانی که کشته شدن اینها حکمشان چیه برادر عزیز من؟ خب اینایی که از طرف ایران، از طرف عراق ما خیلی شیعیان کشته شدن، صدام مجبور میکرد شما برید به جنگ، اگر نمیرفت اونها را اعدام میکرد. بعض از اونها هم به خاطر میهن پرستی و دفاع از میهن، دفاع از خاک، مثلا آقای خمینی میخواد ایران عراق را بگیره، بریم دفاع بکنیم، از اون طرف هم شیعیان کشته شدن. کسانی که از ایران میرفتن خیلی از اینها به خاطر حس مذهبی، مثلا بچه هایی که از تبریز بودن، از اردبیل بودن، از خراسان بودن، از دهات بلند میشدن، به خاطر حکم نایب امام زمان علیه السلام امر کرده ما باید بریم جهاد بکنیم، بجنگیم با امریکا، با شرق و غرب، همه اینا با اونها اینطوری اون زمان اینطوری توصیه میشد و حالا هم اینطوری توصیه میشه که امریکا، شرق، غرب اینا میخوان اسلام را نابود بکنن، یعنی همه مردم کافر بشن، لذا واجبه که ما بریم دفاع بکنیم. صدام هم اینطوری از دست نشانده اونهاست، لذا به خاطر حفظ اسلام، دفاع از اسلام لذا اونها بچهای ساده بیچاره، اونا که بلند میشدن خودشان روی میدان مین میدویدن بیچاره. شما ببینید اسرائیل، امریکا، اینها به خاطر یک سرباز خود چقدر اهمیت قائل میشه. هیچ وقت نهایت ژنرال امریکایی، ژنرال غربی اسرائیل، اینا نهایت سعیشان اینه که یک نفر از سربازاش کشته نشود. انواع احتیاط ها را میکنن که بله که سرباز. اما اون زمان نه، این محسن رضایی فرمانده سپاه بود، این بنده خدا دیگر استراتژی نامین بود که 5000 نفر بدن روی میدان مین.